آیا جمهوری اسلامی در پیشبرد سیرک انتخابات خود در جامعه ایران موفق بوده است یا نه؟ این پرسش را با یکی از شهروندان ساکن ایران مطرح کردم. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. مهمان این قسمت از برنامه وضعیت قرمز یکی از خود شماست. بارها گفتم که مجله تصویری سینما رکس قبل از اینکه تریبون تحلیلگران و فعالان سیاسی باشد، تریبون شما ملت ایران است و یکی از لذت بخشترین اتفاقات جهان برای من گفتگو با شهروندان ساکن ایران است. چند روز پیش یکی از کاربران یکی از خود شما در اینستاگرام دایرکت داد که آقا یه مصاحبهمون نشه. گفتم چرا نشه؟ تنها چیزی که نشده است بقای جمهوری اسلامی است. چرا مصاحبهمون نشه؟ در نتیجه مهمان این قسمت از برنامه وضعیت قرمز که خودش رو با نام و مستعار مجید رضا رهنورد به شما معرفی میکنه ساکن ایران است. مجید رضا، آیا جمهوری اسلامی موفق بوده که سیرک انتخاباتش رو در جامعه عمومی بکنه یا نه؟ خب قطعا نه. بدترین اتفاقی که به نظر من میتونست برای این جمهوری اسحالی برای اینکه براش بیفته همین بود که تو این مرحله‌ای که تمام مردم ازش بریدن، چند ماه پیش آزمونش رو پس داد که چه شرایط فاجعه باری پای صندوقاش به وجود اومد، از افاقنه استفاده کرد، از تیپ‌های مختلف سپاهی و نظامیش استفاده کرد، ولی باز نتونست برسونه به چند درصد حتی کوچیک. آبرو و شرفش رفت و این بدترین اتفاقی بود که میتونست دوباره براش تکرار شه ظرف چند ماه. نگاه کن مجید رضا، الان خیلی کوتاه داری صحبت میکنی، بعد منم سورپرایز میکنی، یه دفعه وسط جملات استاپ میکنی. استاپ رو یکم یه طوری بکن که من بتونم سری بیام رو صحبتت. مصاحبه کردن با شهروندان یک سری لذت ها داره، یک سری نکات فنی هم داره که میتونه سبب خسته شدن شما بشه یا اینکه یه سکوتی وسط بیاد. تلاش میکنم که این چیزها رو، این باگ ها رو بگیرم وقتی که با بچهای ساکن ایران مصاحبه میکنم. الان داخل جامعه وضعیت چگونه است؟ بهترین راوی با توجه به اینکه هیچ رسانه مستقلی در تا زمانی که جمهوری اسلامی هست در ایران نمیتونه وجود داشته باشه، فضا در خیابان‌ها چگونه است؟ آیا مردم شور و هیجان شرکت در سیرک انتخابات رو دارند یا ندارند؟ شاید باورت نشه ولی ما نمیدونیم اصلا این انتخاباتی که میگن، این سیرکی که میگن تایمش کیه، شیر و پلنگاش کی قراره بیان برامون نقش بازی کنن. اصلا از این چیزا ما خبر نداریم چون ما بریدیم از اینا. اصلا اینا دیگه وجود خارجی برای ما ندارن. ملت به مرحله‌ای از آگاهی رسیدن که متوجه شدن که رأیشون بی تأثیره. میدونی چی دارم بهت میگم؟ میدونن که اون شخص از قبل مشخص شده، پس چه من برم پای اون صندوق جعلی یا نرم پای اون صندوق جعلی، اون نفری که اون شخص اول مملکت الانمون متاسفانه اون نفر الان اون خامنه ای اون نفرش از قبل مشخص کرده. حالا این دعوایی که راه میندازن و این سیرکایی که واقعا درست کردن به همدیگه میپرن و دعوا میکنن و چه میدونم میکروفون پرت میکنن، اینا همه برای اینه که یه ذره هیجان درست کنن، مردم مثل سالهای گذشته گول بزنن بیارن بگن وای همه چی عوض شده. ولی دیگه الان دیگه مردم میدونن با خود همون ظریف و تیمش مسبب خیلی از فیلترینگ‌ها و خیلی از بدبختی‌ها بودن. مردم میدونن اینا وقیح‌تر از این چیزی هن که بخوان به وعده هاشون عمل کنن. دیگه مردم میدونن که اینا تا الان رأس قدرت بودن، اگر قرار بود کاری بکنن تا الان برای ما کرده بودن. پس این یه سیرکه که پا میشه میاد الان که موقع این که مردم رو بکشه پای رگ بیاد بگه که آقا مثلا من این کارو میکنم من اون کارو میکنم، ولی هممون میدونیم که این کارو نمیکنه. اون صفحه خامنه ای توی توییتر نمیدونم کجا آب پاکی رو ریخت دست همه، تموم شد و رفت. گو آقا شرکت در این انتخابات یعنی رأی به جمهوری اسلامی. رأی که ما نمیخوایم بدیم، رأی ما رأی نه به جمهوری اسلامیه. این انتخاباتی که پیش روی بیش از پیش آبروی شرف اینا میره و این برای ما خوبه. ما الان بهترین فرصتی که از این سیرکشون بیشترین استفاده رو بکنیم. خب نگاه کن مجید رضا، چه استفاده قرار رو بکنید؟ اینو یه توضیح بده که شما مردم چه استفاده قرار از این سیرک انتخاباتی بکنید و شرکت نکردن. بعد محمد جواد ظریف چند روز پیش در یکی از اون میتینگایی که حضور داشته برگشته بود گفته بود که نمیدونم حضور شما خیلی مهمه و خیلی مهمه که کی رو شما داخل پاستور بکنید. با توجه به اینکه صحبت از ظریف هم کردی، یه پاسخی هم اگه به ظریف داری بگو که بعد برام سراغ سوالای بعدیم.
ظریف که اصلا آخه داره چرت میگه. آخه من چه جوابی بهش بدم؟ اصلا مگه ما قراره یک کسی رو وارد پاستور بکنیم؟ اون مال آمریکاه، اون مال اروپاه که واقعا طرف رأیی که میده شمرده میشه، رأیی که میده بدون دخالت شمرده میشه. واسه ما اصلا این شکلی نیست. مگه سال 88 مگه این همه آدم خر نشدن؟ مگه نرفتن به موسوی رأی دادن؟ من خودم یکی از اون خرا بودم من خودم یکی از اونا بودم، ولی مگه رأیامون شمرده شد؟ اصلا قرار نیست رأی شمرده بشه که مثلا ما بخوایم کسی رو وارد پاستور بکنیم. نه این نیست. این اصلا بعدش هم استفاده که ما قراره بکنیم، استفاده رو در اصل اونور آبیا باید بکنن هموطنایی که خارج از ایران دارن زندگی میکنن. برای ما داخل ایران که خب این نظام مشروعیتش قشنگ دیگه منحل شده، دیگه برای ما مشروعیتی نداره. الان اونا باید این استفاده رو بکنن، به جامعه جهانی نشون بدن که جمهوری اسلامی داخل ایران یه رژیم اشغالگره، هیچ مشروعیتی نداره. هیچ کس حتی تو انتخابات شرکت نمیکنه، هیچ کس تو این سیرک شرکت نمیکنه. این جمهوری اسلامی داره مردم رو سرکوب میکنه. الان بهترین فرصته که هموطنای خارجیمون این بار به داد ما برسن. الان فعلا جرقه نخورده که ما داخل بخوایم از این ور قدم برداریم، ولی الان موظفن هموطنایی که خارج از ایرانن موظفن نتیجه این سیرک انتخابات که بهت قول میدم زیر 15% باشه رو به صورت دنیا بکوبه. خدا رو شکر که دنیا جهتش داره میچرخه، داریم میریم سمت راستگرایی. این خیلی به نفع ما محمد، این خبر خوشحال کننده ایه. چرا فکر میکنیم به نفع ماست وقتی که جهان همیشه، یعنی کشورها به نفع خودشون رفتار میکنند و کشورها همیشه سیاست‌هایی رو که پیش میگیرن، سیاست‌های بین‌المللی رو که پیش میگیرن بر اساس منافع ملی خودشونه؟ چرا تصور میکنی که به نفع ما ملت ایرانه؟ یه توضیح بده. بعد لابلای صحبتات مثلا او ابتدای صحبتات گفتی جمهوری اسحاقی و فلان و بیسار. من با این واژگانش مشکلی ندارم ها، ولی میخوام بدونم که این واژگانی که استفاده میکنی، خشم، تنفر، نمیدونم بی‌تربیتی شهروندان ساکن ایران، یکم در مورد استفاده از این واژگان صحبت بکن، با توجه به اینکه آقا در بعد از به قتل رسیدن مهسا امینی اون شعارها و اون رکیک گویی هایی که در شعارها بود، من شدیداً موافق اون قضیه هستم. چون که بر این باور هستم بعد از این مرحله جامعه به سمت دفاع مشروع خواهد رفت. فریاد، توهین، ناسزا یک ابزار برای نشون دادن خشم و تنفر و اون فشاریه که بر جامعه داره میاد. این سوال رو از این جهت نمیپرسم که بگم چرا از این واژگان استفاده میکنید، از این جهت میپرسم که کسانی که میان مدعی میشن که نمیدونم ملی گرایان بیادبن و فلان و بیسار، اینا بدونن نه آقا، ملی گرایان بیادب نیستن. اگر رکیک گویی گفته میشه، اگر که از واژگانی استفاده میشه، این واژگانی هستند که جامعه انتخاب میکنه. این واژگانی هستند که جامعه تصمیم میگیره استفاده بکنه که خشمش رو پیاده بکنه. ولی خب از زبان یک شهروند ساکن ایران شنیدن قاعدتاً مستندتر است تا تحلیل ها و گفته‌هایی که من میتونم داشته باشم. بفرما. خب ببین، این نتیجه ما یک سرشار از خشمیم، سرشار از خشمیم، یعنی سرریز شدیم ما. من معذرت میخوام، اسهال بدترین مدلیه که شما میتونی دفع کنی اون چیزی رو که خوردی، و اون خیلی از بقیه شاید به معذرت خواهی کنم، نمیدونم، شاید هم نباید بکنم، ولی اون گوهی که نسل 57 خورد و ما باید با اسهال پسش بدیم. اون ندونم کاری که نسل 57 کرد و ما باید با این اسهال جمهوری اسهالی پسش بدیم. ما سراسر خشمیم. ما مشکلمون اینه که گلوله جواب ماست و ما اون اتحاد واقعیه رو هر دفعه که میایم به دست بیاریم، یه سری عوامل نفوذی توی خارج از ایران که به شکل اپوزیسیون نماها وارد میشن، میان همه این اتحادا رو نقش برآب میکنن تا میبینن شرایط برخلاف رو جهتیه که اونا میخوان. اونا چی رو میخوان؟ بقای جمهوری اسلامی. حالا یا آدم جمهوری اسلامی هن، یا از بقای جمهوری اسلامی دارن پول در میارن. تا میبینن به مرحله‌ای داریم میرسیم که فروپاشی داره انجام میشه. صدای مجید رضا رهنورد
قطع شد تو اینترنت ایران تا زمانی که صدای مجیدرضا رهنورد برگرده. چند نکته رو اشاره میکنم. آقا بچه‌هایی که در ایران هستید کامنت بذارید، لایک بکنید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی هم که بیرون از ایران هستند این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن و از مجله تصویری سینما رکس میتونن حمایت بکنن. حمایت های شماست که میتونه سبب بقای مجله تصویری سینما رکس بشه و اگر دوست دارید که شما هم مهمان برنامه باشید داخل این اینستاگرام میتونید دایرکت بدید تا با یکدیگر هماهنگ بکنیم. مجیدرضا رهنورد تصویر و صداش برگشت. این رو هم اشاره بکنم که مجیدرضا رهنورد آگاهه که داره با من مصاحبه میکنه و مصاحبه کردن با من میتونه واسش عواقبی داشته باشه با توجه به اینکه در ایران هست و صداش هم یعنی اطلاع بهش دادم که صداش رو هم تغییر نمیتونم بدم. با آگاهی نسبت به تمام این مسائل وارد مصاحبه شده. اگر که الان صدامو داری ادامه بده. مجیدرضا صدامو نداره گویا. باز مجبورم واسهتون صحبت بکنم. آقا نگاه کنید مردم، وقتی که این سیرک انتخابات هیچ تأثیری به حال من و توی ایرانی نداره. اینها اگر که دارن این روزها نمیدونم افشاگری میکنن، در مورد یکدیگر صحبت میکنن، پرونده های یکدیگر رو میکنن، خب این تمام اطلاعاتی است که تک تک شهروندان داشتن. به کرات گفتم، باز هم میگم، فقط فرقش اینه که الان از زبون خودشون داره مطرح میشه. مجیدرضا الان صدای من رو داری که فکر میکنم صدای من رو نداره، یه کات میزنم برمیگردم که صدای مجیدرضا رو داشته باشم. خب اینترنت مجیدرضا رهنورد درست شد. مجیدرضا ادامه صحبت تو میشنوم. خلاصه که یه جنبندی از اون داستان اسحالی بکنم که این ماییم که اینجا باید اون گوهی که نسل 57 خورد رو به این شکل پس بدیم. بهترین تشبیه هم همینه. برم سراغ سوال بعدی، چرا راست به نفع ماست؟ چرا جبهه راستگرایی اروپا و اونور آبیا به نفع ماست؟ درسته همه ملیگران، همه به نفع مملکت خودشون، به نفع منافع ملی خودشون قراره کار بکنن. این کاملا درسته. ما هم تو ایرانمون قراره همین کارو بکنیم، غیر این نیست. ولی خوبی این ماجرا برای ما اینه که اونا اولا وطن پرستن. وطن پرست درد وطن پرست رو خب خیلی بهتر میفهمه. چپ و جهان وطنیایی هستن که اصلا ایدهشون با ایده ما زمین تا آسمون اختلاف داره. واسه همینه که بایدن هی داره جمهوری اسلامی رو شارژ میکنه، خیلی داره تسلیحات حتی بهشون میده قایمکی. ما اگر بتونیم از اون چیزایی که شاهزاده میگه بهترین کارایی رو به کار بگیریم، قطعا این راستگرایی اونور به ما کمک خواهد کرد. خب بذار سوالمو یه طور دیگه مطرح بکنم. آیا ما باید چشممون به غرب باشه که غرب برای ما انقلابی رو رقم بزنه، یا اینکه ما انقلاب رو خودمون باید رقم بزنیم و از امکانات و حمایت‌های غرب استفاده بکنیم؟ چون به هر حال ما نیاز به حمایت‌های بین‌المللی و این جهان هم داریم دیگه. دقیقاً دیگه، منم منظورم همینه. ما اون حمایت اونا رو میخوایم. اول آخر که ما باید داخل کار خودمونو بکنیم. اول آخرش ما داخل باید انقلاب خودمون رو انجام بدیم. این مردم کف ایرانن که سرنوشت خودشون رو تعیین میکنن. حالا چه غرب بخواد چه نخواد. وقتی مردم ایران بخوان، غرب و شرق سگ کی باشه که بخواد نخواد. اصلا این حرفا نیست. ولی چون به دلیل اینکه میگم وطن پرست درد وطن پرست رو بهتر میفهمه، به نفع ماست. و اینکه اون که وقتی وطن پرست میاد سر کار، میفهمه با فاجعه‌ای که اینور جمهوری اسلامی سر منطقه داره میاره، این همه آدما از این ور اونور از این کشورهای خاورمیانه که جنگ زده میشه پا میشن میرن کشورهای اروپایی و آمریکایی و اونجا رو به گند میکشن، دردشون میگیره. وقتی دردش بگیره میاد جای اینکه صورت مسئله رو پاک کنه، این مسئله رو حلش میکنه. این مسئله چجوری حل میشه؟ وقتی که جمهوری اسلامی نباشه دیگه مهاجری نیست. وقتی جمهوری اسلامی نباشه اسلام افراطی دیگه وجود نداره. تأمین مالی اسلام افراطی وجود نداره. خب دمت گرم. سوال آخرم ازت بپرسم مجیدرضا رهنورد، اینترنت هم هی قطع و وصل داره میشه، اینترنت ایران دیگه قاعدتا نه مشکل از من است نه مشکل از مجیدرضا رهنورد است. چه تو گردنی خوشگلی هم تو گردنش هست، چون تصویرش رو من دارم میبینم، واسه شما تصویرش نیست، به خاطر مثلا هم به خاطر اینکه سیستم استودیو مشکل داره و هم به این خاطر که به دلیل مسائل امنیتی و حفظ امنیت مجیدرضا رهنورد. مجیدرضا الان خب جمهوری اسلامی حالا جدا از این بحث سیرک انتخاباتش و اینها در هفته‌ها و ماه‌ها و سال‌های گذشته خیلی تلاش کرده که
خاندان پهلوی رو تخریب بکنه، شاهزاده رضا پهلوی رو تخریب بکنه. اما روز به روز داریم میبینیم که مردم بیشتر به سمت شاهزاده رضا پهلوی دارن میان، مردم بیشتر صحبت از ملیت و ملیگرایی دارن میکنند. چقدر موفق بوده، چه کارهایی کرده؟ در حد 2 دقیقه 3 دقیقه صحبت بکنی ممنونت میشم. ببین من یه ذره وقت بیشتری از 2-3 دقیقه میخوام، چون یه ذره کلی وقت بیشتر واسه تو حرف مفید واسه من و ملت بزن. من اصلا 1 ساعت بهت وقت میدم، بفرما. عاشقتم. ببین اومدم تیکه بندازم بگم چرا باید به عاشق من باشی وای سیبیلت، حالا ولش کن، بگو عزیزم منم عاشقتم، بگو. ببین بذار من اینجوری شروع کنم. ما اولا که اصلا نباید قدرت رسانه‌ای این رژیم آیت الله رو دست کم بگیریم. ما اگر دست کم بگیریم که میبازیم. خب اصلا اینو اصلا یه بولد بهت بگم، اینو سرتیتر داشته باشیمش. پروژه پهلوی ستیزی کاملا با شکست مواجه شده، اینو که قطعا هممون داریم میبینیم، ولی متوقف نشده محمد، متوقف نشده. دیدم آریامهر رو، شاهنشاه آریامهر رو دیگه نمیتونن بکوبن، انقدر مستندات راجع به آریامهر هست، انقدر کارهای نیکی کرده، انقدر چیزای نیکی از خودش به جا گذاشته که نمیتونن بکوبنش. از 85 میلیون آدمی که داخل ایران 90 میلیونش میدونه که اگر الان داریم زندگی میکنیم به صورت مدرن، تمام زیرساخت‌هاش مال زمان شاهنشاه آریامهره. اینو هممون میدونیم که اگر از دوره قاجار به دوره پهلوی یعنی نمیرسیدیم، از قاجار به پهلوی نمیرسیدیم، اگر از قاجار مستقیم به جمهوری اسلامی میرفتیم، وضعیتمون از طالبان الان به شدت خرابتر بود. ببین اینا رو همه میدونن. پس تو این مرحلهش با شکست مواجه شدن، ولی عقب نشینی هم نکردن. گفتن چیکار کنیم؟ بریم تو فاز تخریب شاهزاده. یه چیزی که ببین دوست دارم صدام برسه به هموطنام و اون کسایی که رسانه دستشونه، خطو میخوام بهتون بدم بدونید اینا چجوری دارن با پروپاگاندا رسانه‌ایشون دارن نفوذ میکنن. دیدن آریامهر شکست خورده پروژه تخریبش، شروع کردن میگن آریامهر خوب بود، محمد رضا شاه خوب بود، شاهزاده خوب نیست، این اصلا نمیتونه کاری کنه. 1001 انگ بهش میبندن. میدونی چی میگم؟ ولی خب آقا جواب منطقیش چیه؟ جواب منطقیش اینه که اصلا این آدم مگه قدرت اجرایی داشته که بخوای تو بگی خوب بوده یا بد بوده؟ نداره. ولی پروژه ناامید کردن مردم رو با قدرت دارن ادامه میدن، با قدرت دارن به پیش میبرن. داداش این پروژه براشون معنی مرگ و زندگی میده. متوجه این میشی؟ تنها آلترناتیوی هم که خود جمهوری اسلامی برای خودش میبینه شاهزاده است. همین آلترناتیو و مردم ایران هم دارن میبینن. پس اومدن تو فاز تخریب آلترناتیو کنونی، چون شاهنشاه آریامهر که خدا بیامرزتش 40 اندی سال ما از دستش دادیم متاسفانه. الان پروژه شاهزاده ستیزیه. هیچ برگ برنده‌ای هم اینا دست ندارن و هیچ چیزی ندارن که بگن آقا طبق این سند این آدم بدیه، این آدم خرابیه، این آدم چه میدونم فاسدی، هیچی در دست ندارن. فقط با شایعات دارن جلو میرن، فقط دارن میخوان اینو بکنن تو مغز مردم که محمد رضا شاه خوب بود ولی شاهزاده خوب نیست. شاهزاده بابا نشسته اونور میگه لنگش کن. آقا انتظار داری به قول خودش با چتر بیاد تو تبریز پیاده شه، با پیاده نظام بیاد تهران؟ هر کسی مال دوره خودش. ما رضا شاه کبیر رو داشتیم تو دوره خودش که استالین و لنین و چه میدونم هیتلر بوده. ما محمد رضا شاه رو داشتیم تو دوره خودش. خب الان هم شاهزاده رو داریم تو دوره خودش. الان نمیتونی پاشی بیای قتل عام کنی، نمیتونی کشتار کنی، نمیتونی حرفای بد بزنی، چون دنیا نمیپسندتت. یکی از عللی که دنیا شاهزاده رو داره میپسنده اینه که حرفای نیک داره میزنه، آینده روشنی رو داره برای بقیه ترسیم میکنه. میدونن که اگر این آدم بیاد، این سیر مهاجرایی که دارن میرن به سمت غرب و آمریکا و اینا متوقف خواهد شد. میدونن که یه آینده ای داره، خاورمیانه خوبی خواهیم داشت. ولی جمهوری اسلامی میخواد، ببین محمد، غیر مستقیم ها، نه مستقیم که خود جمهوری اسلامی بیاد اینو بگه، طبق شایعاتی که تو دوباره صدا مجید رضا راهنورد قطع شد تا صدا مجید رضا راهنورد صداش برگشت. بله.
چون نمیتونن بگن آریامهر بده اومدن تو فاز تخریب شاهزاده. اینو باید کسایی که رسانه دارن جلوش وایستن، جلوی پروپاگاندا رسانه‌ای جمهوری اسلامی باید وایساد. آقا قدرت رسانه‌ای رژیم آیت الله رو دست کم نگیرید. پشتیبان رژیم آیت الله چپ‌های جهانی هن. میبینیم که بایدن میلیاردها دلار سرازیر کرد براشون. میبینیم که انگلیس تفره میره از این که بخواد سپاه و تروریستی اعلام کنه. محمد چرا؟ مگه من و تو بچه ایم؟ مگه نمیفهمیم گاز اشکاورشو داره انگلیس میده؟ مگه نمیدونیم که ساچمه های این تفنگاشون رو انگلیس داره میده؟ مگه نمیدونیم تسلیحات سرکوب و انگلیس داره میده؟ بله اگر بخواد بیاد سپاه و تروریستی اعلام کنه پس دیگه به کی گاز اشکاور بفروشه؟ حالا تا میگم در مورد این فروش ها اینا قاعدتا کشورهای غربی این تسلیحات رو دارن میفروشند، همونطور که در اعتراضات 1401 اسنادی اومد بیرون که همزمان که وزیر امور خارجه آلمان داشت نمیدونم صحبت از اعتراض مردم ایران داشت میکرد، همزمان داشتن نمیدونم ادوات نظامی و اینها برای سرکوب مردم به جمهوری اسلامی میفروختن. ولی خب مستند بعد در مورد این مسائل صحبت بکنیم، به این خاطر که مستند بعد صحبت بکنیم خب اینجا استوپت میکنم که یکم یعنی سمت احساسات نریم. 1 دقیقه صحبت پایانی هر چی داری خطاب به مردم بگو که بعد برنامه رو جمعش کنم. ببین صحبت پایانی، از مردم میخوام که متحد باشیم، از مردم میخوام دست به دست هم بدیم، ناامید نباشیم. نه تنها ناامید نباشیم، امیدمونو به باور تغییر بدیم. باور کنیم که جمهوری اسلامی میره. یکی دیگه از چیزایی که یادم رفت قبلش بگم، شایعاتی که جمهوری اسلامی دوست داره توی جامعه جا بندازه اینه که اینا نمیرن، اینا اسلحه دارن ولی به خدا میرن. مردم، جمهوری اسلامی میدونه قدرت مردم سرنگونش میکنه، برای همین داره یه کاری میکنه که مردم متحد نشن که سرنگون نشه. بدونید قدرت اتحاد مردم هیچ بنی بشری جلودارش نیست. غرب و شرق سگی کی باشه که بخواد جلومونو بگیره که ما نخواهیم انقلاب کنیم؟ ما میتونیم، باور داشته باشه که ما میتونیم. پاینده ایران، جاوید شاه. ملت شریف ایران، ناامید نباشید. صدا، قدرت و خواست ما خیلی بلندتر و محکمتر از پول و ثروت و نمیدونم گلوله های جمهوری اسلامی است. بدون تردید ما پیروز خواهیم شد. لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید و از همه مهمتر کسانی که بیرون از ایران هستن پایین سوپر چت و تانکس رو بزنن، از مجله تصویری سینمارکس حمایت کنن تا مجله تصویری سینمارکس بتونه تداوم داشته باشه و بقا داشته باشه. مهم بقای یک رسانه است که دارم تلاش میکنم این رسانه بقا داشته باشه. باز هم تکرار میکنم که قدرت ما خیلی بیشتر از گلوله های جمهوری اسلامی است. ملت شریف ایران، زبونم نچرخید، ملت شریف ایران، مرواتون به همه روزه. ملت شریف ایران، بی قضا بلا باشید. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.